بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. ما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. اطراف حکم ادا کردن نماز عید در خانه ها بنابر مشکلاتی که الان قرار داریم که حجر صحی یا اینکه کرانتینی که امروز در ماها را بسته است. بنابراین حکم خواندن نماز عید از دیدگاه شریعت در خانه چیست؟ برای شما مختصر بیان میکنم. بنابراین که امروزها نماز جماعت یا اینکه نماز عید در مساجد یا اینکه در صحنها و در دشتها برپا نمی شود، بنابر همین علما اجازت دادند که ما می توانیم نماز عید را در خانه ها برپا کنیم و از ثواب این نماز عید محروم نمانیم. خب نماز عید موافق مذهب خودمان حکمش واجب هست و ما می توانیم که در خانه ها به شکل جماعت همراه عائله هامون بخوانیم، یا اینکه اگر تنها باشیم می توانیم که نماز عید تنها بخوانیم. خب برای همه معلوم است که نماز عید وقتش بعد از برآمدن آفتاب، بعد از 15 دقیقه او طرف تا زوال، تا نیم ساعت یا اینکه 20 منوت به نماز پیشین ماندن وقت نماز عید است. خب نماز عید وقتی که ما در خانه ها خواندیم، خطبه نماز عید از گردن ما ساقط می شود، یعنی که ما میتونیم که خطبه را نخوانیم، یعنی که خطبه نماز عید در خانه هامون نمیخوانیم، تنها همون 2 رکعت نماز را میخوانیم و خواندنش، یعنی که طریق خواندنش نیت کردم بگذارم 2 رکعت نماز عید فطر با جمله تکبیراتش که واجب این وقت است، روی آوردن به قبله، قبله من جهت خانه کعبه. اگر تنها باشی خالصا لله اختیار نمیگوی، خالصا لله تعالی الله اکبر. اگر از پشت امام باشی و جماعت خواندسته باشین، پس شما اقتدا کردن به امام حاضر ایستاده میگید. سپس خواه امام باشی خواه مقتدی باشی، بعد از تکبیر تحریمه سبحانك اللهم خوانده می شود. پیش از اعوذ بالله 3 بار تکبیر گفته می شود، دست را به گوش برده می شود، الله اکبر الله اکبر الله اکبر. سپس اعوذ بالله و بسم الله را سرا پس می خوانیم و شروع میکنیم به بلند خواندن سوره الحمد و ضم سوره میکنیم. بعد از آن تکبیر رکوع می رویم مثل نمازهای هر وقته. بعد از آن باز میخیزیم برای رکعت دوم، بسم الله گفته سرا الحمد میخوانیم. بعد از آن سوره ضم میکنیم. بعد سوره ضم کردن رکوع نمیریم، بلکه تکبیر میگیم، دستها رو به گوش میبریم، 3 بار به گوش میبریم. مراتب 4 دستا رو به گوش نبرده رکوع میکنیم، یعنی که تکبیر 4 این تکبیر رکوع است. پس از آن مثل همین نمازها رکوع میکنیم و سجده میکنیم و سلام میدهیم، ان شاء الله که اجر نماز عید گرفته هستیم. و در این روزها بعض سنت هایی که ما میتونیم استفاده کنیم، استعمال کنیم، یعنی که سحر خسته لباس زیبا میپوشیم، اگر که در خانه هم باشیم خوشبویی میکنیم، اگر مسواک داشته باشیم مسواک میزنیم. بعد از آن تکبیر میگوییم، تکبیرهایی که در یکی از شعارهای مسلمان ها هست که در روزهای عید باید گفته شود. بعد از آن تکبیر میگوییم و در خانه ان شاء الله می نشینیم اگر امکان بیرون برآمدن نباشد. و یکی از سنت های دیگر هم این بود که وقتی که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم با رسول الله صلی الله علیه و سلم در روزهای عید وامی خوردن، به یکدیگر میگفتند که خدا از ما و شما قبولش بگرداند. پس ما میتوانیم که این چیز رو با سبب پیامک های تلفنی یا اینکه زنگ میزنیم به دوستان، این روز را تهنیت میگوییم و در حق خود و آنها دعا میکنیم که خدا از ما و شما این رمضان را قبول بگرداند و این نماز را از ما و شما قبول بگرداند. در حق بنده دعا را فراموش نکنید و السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. بسم الله.